خب آقا پسر چی میخواستن؟ یه دونه قهوه 69-70 همین. شما چی؟ یه دونه قهوه 60-65. خب تو چی؟ همین ذات چیزی که این خانم داره میخوره. خانم شاید بخواد کو آره میخوره. آقا سلام مشاهده. سلام. خوش اومدی. شما چی میل داشتی؟ والا یه املت میخوام کنارش 2-3 تا پیاز لاتی بذاره. املت میخوریم بچه‌ها؟ املت؟ املت. ما فقط صبحونه انگلیسی میخوریم عشق داداش. چی هست حالا؟ پیوی بهتون میگم. معذرت میخوام شما اصلا میدونی انگلیس کجاست؟ توضیحات کپشن. ما اینجا فقط قهوه سرو میکنیم. قهوه؟ شما از کی تا حالا قهوه خور شدین؟ چشای داداش من تا صبح قهوه نزنم پاور بانکم روشن نمیشه. بابا چرت و پرت میگه. منم چی میدونی من قهوه ما هر روز صبح رو تختم میخورم. ما اصلا خونمون تخت نداره. داشام ده حضرت عباس اون موقعی که قهوه مد بود اصلا ما مد نبودیم. والا ایشون با این تیپ و استایل و قیافه همون املت بهش میخوره، قهوه بخوره هنگ میکنه. این اصلا چرت و پرت میگن. تا حالا قهوه نخوردن. برو به خاطر اینکه روی اینا رو کم کنم یه قهوه سنگین لاتی بیار. خب؟ سری باش. بدو دیگه. بدو ببینم. به نظرم کافی میکس بخور اووردوز نکنی. همین چرا سیاهی؟ برای شما هم سیاه بود. خودمون. خانم ببخشید. دختر خانم. آقا لطفا مزاحم نشو. خانم با شما هم. به به سرکار خانم حراست. به به آقای فارغ التحصیل. ای بابا حالا شما دیگه برامون نیارید اون سری یه چیزی گفتیم دیگه. دیدم کیفتون افتاده براتون آوردم. خیلی متشکرم. لطف کردین. اگه اجازه بدین. بابا زشته این چه کاریه؟ خیلی ممنونم. لطف کردین. من واسه دل خودم این کارو کردم. دیدم کیفتون افتاده براتون آوردم. فقط یه سوال میتونم ازتون بپرسم؟ میدونم میخوای بپرسی که من اینجا چیکار میکنم. من پدرم پاکبانه. یه چند روزیه که کمرش درد گرفته تو بیمارستان بستریه. من یه 2 روزی اومدم جاش وایسادم تا از کار اخراجش نکنن. آفرین. همین قدر پدر مادرتو میدونی از کاری که داری خجالت نمیکشی دنیا ارزش داره. چرا باید خجالت بکشم؟ مگر دیوار مردم بالا رفتم؟ هر کسی یه شغلی داره، اینم یه شغله. صبح تا شب کار میکنم، نون حلال میبرم خونه. یادم باشه بسپرم دانشگاه هواتو داشته باشن. حالا همین که شما هوای ما رو داشته باشی کافیه چشام. پررو نشو. راستی من بعد از اورا اینجا نیستم کلینیک کار میکنم، سکیوریتی ام. کدوم کلینیک؟ کلینیک سرو. میای اونجا دندوناتو کامپوزیت میکنی، 10 سالم کارشون گارانتی داره. از طرف منم بیای 50% به تخفیف میدن، قسطی هم انجام میدن تازه بدون سود. خب دیگه باشه مزاحمت میشم. کار نداری من باید برم. خدا نگهدار. دوستان امروز کلاس فناوری ارتباطات و اطلاعات داریم. کی میدونه ارتباطات یعنی چی؟ بستگی داره به آدمش. یکی با چند نفر با یه نفر. این گزینه مخصوص گرومپه تعمیر هاست. دهنده ببند مردی که بی بند و بار. منظور من ارتباطات دیجیتاله. چشای داداش باید بلد باشی. بلد نبودی نشانو نصب کن. یعنی چی؟ یعنی اینکه یه نفر رو تو اینستاگرام هندل کنی، یه نفر رو تلگرام، یه نفر رو واتساپ، اینجوری دیگه لو نمیری. دهنده ببند گوشتق. حامد تبریزی بگو ببینم کیس چیه؟ اجازه به دختر خانومی که برای ازدواج کنار گذاشتیش میگن کیس. خفه شو. خانوما چیزی باید ویروسا کشت؟ آقا بابی محلی. خانوما از شما بعیده. استاد اجازه بلکش کنی خودش از ناراحتی میمیره. استاد باید بهشون سم بدیم. استاد من بگم باید بهشون پیف پاف بزنیم. آقا ما هیچ وقت ویروسای داخل فلشمون رو نمیکشیم. میدونید چرا؟ چون گناه دارن؟ چون که فلشمون خونی میشه. خودتو نمال به من. آقا معلم اگه دکمه اینتر کیبورد پیر بشه میدونین بهش چی میگن؟ نه چی میگن؟ بهش میگن پرینتر.
استاد میدونستین کامپیوترها مثل زنا میمونن؟ نه چطور؟ چون داخلشون خیلی مبهم و عجیب غریبه، اصلا نمیفهمه درونشون چیه. داشت امیر حالا این خوبه، ببین کوچیکترین اشتباهاتو تو حافظه های بلند مدتشون ذخیره میکنن، هیچی یادشون نمیره. ولی کامپیوتر بیشتر شبیه مرداست. چطور مگر؟ کامپیوترها اومدن مشکلات رو حل کنن ولی بیشتر اوقات مشکل اصلی خودشونن. مهمترین مهارت خود مدیریتیه، بخش مدیریت استرس هست. به خدا که نه شما اطلاعات حالیتانه نه ارتباطات حالیتانه. پاشید شر رو دانه کم کنید، گم شید برید بیرون. میگم من دانشجوی چشات شدم، میخوام مهندس گلبت بشم که پنگزه. شما معمولا چه جور موزیکایی گوش میدین؟ من موزیک فاخر، خیلی فاخر. چی داشتیم میگفتیم؟ داشتم میگفتم تایپ مد نظرت در رابطه با دخترها چیه؟ دهنگشتی. یه جور دهنگشتی تایپ میکنم، عشق میکنی سریع. فاب داری؟ فاب که ندارم ولی 2 ساب خوب تو صندوق ماشین دارم، دوپوس صدا میده، آهنگ میذارم، عشق میکنی ها. یعنی تو رل نیستی؟ سوال بعدی لطفاً. با تو با خودت چی فکر کردی؟ کلی پسر دنبال منه. من که عقل درست حسابی ندارم فکر کنم، ولی تیپ و استایلم چشه؟ تیپت کوچه بازاری، اصلا با من خیلی فرق میکنی. من عاشقت شدمه؟ من عاشقت نیستم، لطفا دیگه مزاحم من نشو. بابا میگم شاید عاشق شدی، خودت هم بعداً میخوای بفهمی. نرو. آخه چشمای داداش انقدر نرو طولک. انقدر رفتی طولک شدی شبیه لچلچ. داشت حامد بدخوا داری بگو بکنم شلوارم خفش کنم. آبا حضرت عباسی خیلی به درد نخورین. 3 دختر دیدین داشتون رو فروختین، بپیچین مبازی بابا. بابا اونا که الچی بودن، این تویی که دختر میبینی شل میشی عاشق میشی. آقا انقدر حول نباش چشای داداش. شروور نگی بابا، من عاشق نشدم. خودت الان به دختر گفتی عاشقتم. تو دهنتو ببند. دختره برگشت خوب از تیپ و توپت خوشم نمیاد، پاشد رفت. شما هم بدو بینم بابا. خودت بدو بینم بابا. منابخ. بیا اینجا بینم. کلینیک سر. زنگ آخر دلم تنگ تو میشه، میدونم بعد کلاسا که بیام برسم پیشت. آخه دنیا رو بدن هیچکی برام مثل تو نمیشه. بیا عاشقی کنیم با هم دور بشیم که چیشه. نمره 20 کلاسو میگیرم واسه دوست داشتن تو، حتی تو دانشگاه میرم. واسه خاطر تو هر جمعی من عمرن نمیرم، کنار خودت میارزه پیش تارون میگیرم. زنگ آخر ولی تو جونم، قدر تو میدونم، تا دنیاست عزیزم، پای تو میمونم. ولی تو جونم، قدر تو میدونم، تا دنیاست عزیزم، پای تو میمونم، پای تو میمونم.